سلام دوستان عزیزم، امروز میخوام طرز تهیه مربای خوشمزه و خوشرنگ زردآلو رو باهاتون به اشتراک بذارم. برای این مربا حتما از زردآلوهای درشت، سفت و سالم استفاده کنید. اول زردآلوها رو خوب میشوریم و میذاریم توی سبد تا کاملا خشک بشن. بعد هسته‌هاشون رو جدا میکنیم و زردآلوها رو داخل قابلمه میچینیم. اگه قابلمه لعابی داشته باشین خیلی بهتره، چون مربا شفافتر در میاد. حالا شکر رو روی زردآلوها میریزیم و در قابلمه رو میبندیم. بذارین حدود 4 ساعت در دمای محیط بمونه تا شکر به خورد زردآلوها بره. بعد از این مدت قابلمه رو روی حرارت ملایم میذاریم. کمی آب اضافه میکنیم و با یک کفگیر کوچیک هم میزنیم تا شکر کاملا حل بشه. وقتی مربا شروع به جوشیدن کرد، کف روی اون رو با دقت جمع میکنیم. این کار باعث میشه مرباتون شفافتر و خوشرنگتر بشه. حالا نوبت اضافه کردن عطرهای خوشایند میرسه. چوب دارچین، دونه‌های هل و زعفران دم کرده رو اضافه میکنیم. برای تمیز موندن لبه قابلمه با یک فرچه آغشته به آبلیمو دور قابلمه رو پاک میکنیم و در نهایت حدود 1 ربع قبل از پایان پخت 1 قاشق غذاخوری آبلیمو به مربا اضافه میکنیم تا هم طعمش عالی بشه و هم شکرک نزنه. مربای خوش عطر و رنگ زردآلوی ما آماده است. نوش جونتون.